5 قدم کلیدی در گفتگو با کائنات که بسیاری از افراد از اون بیخبرند. از چگونگی ارتعاش انرژی مثبت تا تکنیک‌های ساده برای درخواست و دریافت راهنمایی از جهان هستی. هر مرحله ما رو به درک عمیق‌تری از ارتباط با کائنات نزدیکتر می‌کنه. حالا آماده این؟ با من همراه بشید تا دنیای جدیدی از امکان‌ها رو کشف کنیم. پس اینجا ویدیوی منو لایک کنید و با بقیه ویدیو همراه من باشید. مرحله اول این تکنیک قدرتمند، آگاهی و تمرکز. در این مرحله به این معناست که ما باید به طور دقیق و واضح بدونیم چه چیزهایی میخوایم. برای این کار میتونیم یک دفترچه مخصوص برداریم و در اون خواسته های خودمون رو بنویسیم. به جزئیات اون فکر کنیم. مثلا فقط ننویسیم که من میخوام پول بیشتری داشته باشم، بلکه به اون فکر کنیم که این پول برای چه هدفهایی نیازه و با ایجاد یک تصویر ذهنی روشن و تمرکز بر اون در روزهای مختلف میتونیم کائنات رو بهتر راهنمایی کنیم تا خواسته های ما رو که میخوایم به سوی اون جذب بشیم رو برای ما تحقق ببخشن. مرحله دوم، تجسم و احساس. در گفتگو با کائنات به منظور جذب ثروت، ابتدا باید تصویر واضحی از خواسته های خودمون رو درست کنیم. به جزئیات فکر کنیم چه شکلی از ثروت رو میخوایم. سپس در ذهن خودمون یک تصویر زنده ایجاد کنیم و احساس مثبت و مرتبط با اون رو تجربه کنیم، مثل شادی، امنیت، آزادی. این احساسات رو در خودمون تقویت کنیم و به کائنات ارسال کنیم. این ترتیب انرژی مثبت ما رو میتونه به سمت اهداف مالی و هر خواستمون جذب کنه. مرحله سوم، مرحله تعبیر و تصدیق. باید خواسته هامون رو با کلمات مثبت و محکم بیان کنیم. برای مثال، به جای گفتن من میخوام ثروتمند شوم، بگیم من اکنون ثروتمند و خوشحال هستم و با تصدیق اون به طور مکرر تکرار کنیم و اونها رو به عنوان حقیقت زندگیمون بپذیریم. همچنین از هر فرصتی برای تعبیر و تجلی این باورها استفاده کنیم، مثل نوشتن در دفتر یا مدیتیشن. این کار به ما کمک میکنه تا درک بهتری از ثروت پیدا کنیم و کائنات رو به حرکت در بیاریم. مرحله چهارم، عمل و اقدام. در مرحله عمل و اقدام باید گام‌های مشخصی برای رسیدن به ثروت برداریم. این شامل شناسایی فرصت‌ها و اقدام در راستای اهداف مالیمون. برای مثال، اگر هدف ما شروع یک کسب و کاره، تحقیقات لازم رو انجام بدیم، برنامه‌ریزی کنیم و همچنین به ایده‌های جدید گوش بدیم و از تجربیات دیگران یاد بگیریم. اقدام در این مرحله به کائنات نشان میده که ما جدی هستیم و آماده ایم ثروت رو جذب کنیم. این عملها رو با اعتماد به نفس انجام بدیم و باور داشته باشیم که به این سمت موفقیت جذب میشیم و حرکت میکنیم. مرحله پنجم و مرحله آخر که مهر تایید بر تمام مراحل گذشته‌مون میزنه، مرحله شکرگزاری و اعتماد. مهمه که به آنچه که داریم و اونچه که در آینده میخوایم داشته باشیم قدردانی کنیم. هر روز زمانی رو برای فکر کردن به نعمت‌هایی که داریم و می‌خوایم داشته باشیم اختصاص میدیم و از کائنات برای اونها سپاسگزاری می‌کنیم. این شکرگزاری انرژی مثبت رو در ما تقویت می‌کنه. همچنین به کائنات اعتماد می‌کنیم که خواسته هامون رو به سمت ما جذب می‌کنند و با ایمان به این فرایند احساس امنیت و آرامش بیشتری به خودمون هدیه میدیم. این به ما کمک میکنه تا در مسیر ثروت باقی بمونیم و به حرکت در بیایم. پس ما تا اینجا فهمیدیم که 5 قدم و 5 مرحله قدرتمند برای گفتگو با کائنات وجود داره که ما میتونیم با اون زندگیمون رو متحول بکنیم و تمام خواسته هامون رو تحقق بخشیم.
پس برای خلق رویاهامون این تکنیک رو امتحان میکنیم. حتما در کامنت ها برام نتیجه شگفت انگیزتون رو بنویسید. تو خالق زندگی خودت هستی، پس شروع کن رفیق.